سلام به شما که دنبال دانش هستید. امروز یه سری منابع خیلی خاص داریم که شما رو میبره به قلب یکی از آخرین مناطق تقریباً دست نخورده زمین. توده کوهستانی مکای تو ماداگاسکار. بله، یه جای واقعاً منحصر به فرد. آره، میخوایم یه نگاه عمیق بندازیم به یادداشت‌ها و گزارش‌های سفر اکتشافی 6 هفته‌ای که اونجا انجام شده. ماموریت تیم چی بوده؟ به رهبری اورار وندنبوم که یک کاشف جوان هم هست، رفتن تا گونه‌های جانوری و گیاهی رو فهرست کنند و شاید رازهای یه سرزمینی که انگار زمان توش متوقف شده رو کشف کنند. دقیقاً. میخوایم ببینیم این دانشمندا تو این طبیعت که هم استثنایی هم خیلی چالش برانگیزه چی پیدا کردن و اینکه چرا اصلا مردم محلی انقدر ازش میترسن. خیلی بیاین شروع کنیم. ببین، جذابیت اصلی مکای همونطور که تو منابع هم اومده تو اون انزوا و قدمت عجیبشه. انگار یه جزیره است توی خود جزیره ماداگاسکار. جالب این تعبیر جزیره در جزیره. آره، چون میلیون ها سال تقریباً جدا افتاده بوده و حیات اونجا یه جور خاصی تکامل پیدا کرده. یعنی سازگار شده با خشکسالی‌های سخت، با خاک خیلی فقیر. در واقع یه آزمایشگاه طبیعی تکامله. عجب. ولی این سفر اصلاً ساده نبوده. یعنی چالشاش فوق‌العاده بزرگ بودن. شما تصور کن چندین تن تجهیزات علمی و غذا رو بخوای ببری بدون هیچ وسیله نقلیه‌ای. فقط با نیروی انسانی؟ فقط با نیروی انسانی. اونم از توی رودخانه‌های شدید و پوشش گیاهی خیلی خیلی متراکم که به زور میشد ازش رد شد. و به جز این سختی‌های فیزیکی انگار یه مانع فرهنگی بزرگ هم بوده، درسته؟ منابع شما به ترس باربرها اشاره دارن. دقیقاً. اینم یه چالش دیگه بود. باربرهای محلی یه سری باورهای خیلی قدیمی دارن در مورد ارواح خبیثی که میگن تو دره‌ها زندگی میکنن. آها. و البته ترس از کروکودیل‌های غول‌پیکر و خطراتی که نمیشناختن. برای همین اصلا حاضر نبودن وارد قلب مکایی بشن. پس تیم مجبور شد بیشتر راه رو تنها بره. آره، بخش زیادی از مسیر رو بدون کمک اونها رفتن و این کار رو خیلی سخت‌تر کرد. این ترس‌ها خودشون بخشی از اون حالت رازآلود مکای هستن. واقعا عجیبه. منابع شما میگن دانشمندا خیلی جاها حس میکردن اولین انسان‌هایی هستن که پاشون اونجا رسیده. یکیشون گفته بود انگار رفتیم ماه، فقط نزدیکتره و هواش بهتره. آره، همچین حسی. ولی فقط ماجراجویی نبوده، کشف‌های علمی خیلی مهمی هم داشتن، از حشرات جدید، مثلا عنکبوت‌ها و مورچه‌های جدید. جالبه که یه گونه مورچه رو به افتخار همین رهبر سفر اسم گذاشتن اوراردی. و این نشون میده چقدر اکوسیستم اونجا منحصر به فرده. یا مثلا یه گونه جدید ماهی آب شیرین پیدا کردن به اسم پاکی پانکس که متاسفانه شدیداً هم در معرض انقراضه. آره، کشف این ماهی خیلی مهمه و نشون میده چقدر حفاظت از اونجا حیاتیه. دقیقاً. و جالبتر این که یافته‌های باستانشناسی هم به این تصویر اضافه میشه و یه سری از اون رازها رو، به خصوص اون ترس‌ها رو روشن میکنه. چی پیدا کردن؟ یه سری مقبره‌های قدیمی پیدا کردن تو ارتفاعات صخره‌ای، جاهای خیلی صعب العبور. منابع میگن احتمالاً مال قومی به اسم لاوابگ بوده. لاوابگ؟ آره، ظاهراً اینا قدیما اونجا زندگی میکردن و بعداً قوم بارا از اونجا بیرونشون کردن. این کشف میتونه توضیح بده که چرا مردم محلی امروزی از ارواح میترسن. یعنی از ارواح همون قومی که اجدادشون بیرون کردن میترسن؟ احتمالاً، خیلی محتمله. انگار یه حافظه تاریخی به شکل ترس باقی مونده. پس این ترس فقط خرافات نیست، ریشه تاریخی داره. خیلی جالبه. غیر از اینا یافته‌های دیرینه شناسی چطور؟ چیزی بوده؟ بله. فسیل‌های اسبابی کوتوله و کروکودیل رو کنار هم پیدا کردن تو رسوبات قدیمی. اسبابی و کروکودیل اونجا؟ آره. این نشون میده که مکای زمانی خیلی مرطوب‌تر بوده و جونورای بزرگ‌جثه‌ای اونجا زندگی می‌کردن که امروز دیگه نیستن. این فسیل‌ها مثل یه شاهدن برای تغییرات اقلیمی بزرگی که مکا پشت سر گذاشته. بهمون یادآوری میکنه که هیچ اکوسیستمی ثابت نمیمونه. و البته خطرات طبیعی که هنوزم هستن، مثل اون سیل ناگهانی که تو منبع اومده. خیلی تکان دهنده بود خوندنش.
آره اون اتفاق خیلی وحشتناک بوده. ظاهراً یه بعد از ظهر حدود ساعت 4 یه طوفان شدید شروع میشه و آب رودخونه یهو میاد بالا. خیلی سریع. آره میگن تو چند دقیقه کل کمپشون رفته زیر آب. چادرها، تجهیزات، نمونه‌ها همه رو آب برده و خودشون به سختی تونستن فرار کنن برن یه جایی بلند. نشون میده مکا چقدر میتونه غیرقابل پیشبینی و خطرناک باشه. باید خیلی خیلی مراقب بود اونجا. با همه این سختی‌ها و خطران نتیجه علمی سفرشون چی بود؟ خب با وجود همه اینا نتیجه واقعا چشمگیر بود. تیم تونست بیشتر از 80 گونه بالقوه جدید جانوری و گیاهی رو شناسایی و ثبت کنه. 80 گونه جدید؟ بالقوه جدید، آره. ولی هدف اصلی فقط اکتشاف نبود. اونا میخواستن با نشون دادن این یافته‌ها مقامات ماداگاسکار رو قانع کنن که مکا رو به عنوان منطقه حفاظت شده ملی ثبت کنن تا این گنجینه بی‌نظیر برای آیندگان حفظ بشه. که این تلاش برای حفاظت واقعا قابل تقدیره. خب اگه بخوایم یه جمع‌بندی بکنیم از این کاوش عمیق تو منابع، به چی میرسیم؟ ببین این بررسی نشون میده مکاکا فقط یه سری صخره قشنگ نیست، یه گنجینه است پر از تنوع زیستی، تاریخ انسانی و شواهد زمینشناسی، یه آزمایشگاه زنده تکاملی که تو انزوا مونده. و یافته‌های این سفر خب اهمیت حیاتی حفاظت از این آخرین مناطق بکر زمین رو واقعاً فریاد میزنه، مخصوصاً وقتی میدونیم که طبق همین منابع هر روز حدود 130 گونه گیاهی و جانوری برای همیشه از بین میرن. 130 گونه در روز خیلی زیاده. خیلی. این دانشمندا به قول خودشون انگار صدای طبیعت تو شهرهای ما هستن، صدای اون موجودات کوچیک که شاید دیده نشن ولی برای بقای کل اکوسیستم لازمن. به ما یادآوری میکنن که بقای خود ما هم به بقای همین اکوسیستم‌های شکننده وابسته است. باز همه اینها برای شما که میشنوید چه معنایی داره؟ این سفر به موکای خب خیلی بیشتر از یه ماجراجویی علمیه. یه یادآوری خیلی قوی از شگفتی‌های پنهان سیارمون و اون مسئولیت بزرگی که برای نگهداریشون داریم. دقیقاً. و یه سوال نهایی هم برای شما میذاریم که بهش فکر کنید. تو این دنیایی که اینقدر سریع داره عوض میشه و تقریباً همه جاش دیگه کشف شده به نظر میاد، چه ارزش دیگه ای داره که ما این دنیاهای گم شده مثل موکای رو بگردیم، بشناسیم و ازشون محافظت کنیم، حتی اگه اکثر ما هیچ وقت پامون به اونجا نرسه؟ نفس وجود همچین جاهایی چه اهمیتی برای ما داره؟